در ولایت مسکو دو مهاجر توجیک را با گمان تجاوز و قتل یک زن 67 ساله روس بازداشت کردند. جسد زن را روز 13 سپتامبر در یک منطقه نزدیک به جنگل با نشانه‌های مرگ مجبوری پیدا نمودند. توجیکان متهم در این جنایت که یکی 33 و دیگری 37 سال دارند، در نزدیکی محل حادثه در یکی از ساختمان‌های همشفت با خوابگاه مهاجران سرگیو و پاساد کار زندگی می‌کردند. حالا قانونی بودن حضور بازداشت شده ها در روسیه از جانب کارمندان پلیس تفتیش می شود. در پی قتل زن روس با دستور والی ولایت مسکو اندری ورابیوف در مدت یک ساعت خوابگاه مهاجران در سرگیو و پاساد را بستند. 160 باشنده این خوابگاه را که به طور قانونی کار و زندگی داشتند طریق اتوبوس ها کوچاندند. طبق دستور ورابیوف در کوتاه‌ترین مدت در تمام خوابگاه ها و مکان های جمع‌شوی مهاجران در ولایت مسکو رید و تفتیشات آغاز می شود. این مقامدار گفته است من بعد از تمام قانون ویرانکنی بخصوص جنایت هایی که از جانب مهاجران صادر می گردد شدیداً پیشگیری خواهد شد.